میخوایم ما هم دیگه لازانیا درست کنیم. شاید با خودتون فکر کنید دیگه لازانیا رو همه بلدن، ولی این لازانیا رو فکر نکنم برای لازانیا ما به یه دونه پیاز نیاز داریم که باید اونو ریز ریز خوردش کنیم. خب تا پیازا دارن سرخ میشن ما هم 2 حبه سیر رو خرد میکنیم که وقتی سرخ شدن بهش اضافه کنیم. من از 400 گرم گوشت استفاده کردم چون میخوام برای 2 وعده درست کنم. اگر شما برای یه وعده یعنی یه پیرکس میخواید درست کنید 200 گرم گوشت کافیه دیگه. به اندازه یه قاشق چای خوری نمک، نصف قاشق چای خوری زردچوبه، پاپریکای دودی خیلی خوشمزه‌اش میکنه، نصف قاشق چای خوری هم پاپریکای دودی، فلفل سیاه، یکم پودر سیر و کمی هم آویشن. حالا یکم تفتش میدیم که بوی خوب این ادویه ها رو به خودش بگیره. ببین این قسمتش کاملا اختیاریه، یعنی که چه سبزیجاتی میخواید بریزید، هر سبزیجاتی که دوست داشتید بریزید. این خارجی ها بیشتر هویج و کرفس میریزن توش، ولی به ذائقه ما زیاد خوش نمیاد. به ذائقه من و علی منظورمه، شاید شما دوست داشته باشید. برای همین من خیلی سنتی پیش میرم چون ما پاپریکا رو خیلی دوست داریم، واسه همین منم پاپریکا میریزم توش. 250 گرم هم قارچ نیاز داریم برای یه دونه پیرکس لازانیا. قارچ هم دیگه الان بهش اضافه میکنیم. یه کوچولو با هم بپزن کافیه. 2 قاشق غذاخوری رب نیاز داریم. 400 گرم هم پوره گوجه. خب گوشت رو ما خیلی کم گذاشتیم با اون سسش بپزه، چون که قراره این توی فرم بپزه، زیاد نمیخواد حساسیت به خرج بدید. همین که رنگ ربش باز بشه و طعمو به خورده هم برن کافیه. یکم روغن به کف و اطراف ظرفتون بزنید که نچسبه بهش و آخر سر راحت در بیاد. من لازانیا رو همینطور خشک استفاده میکنم، نمیذارم بپزه دیگه، وقتمونم گرفته شه و کار سخت بشه. یه لایه لازانیا اینجوری بذارین. حالا مواد گوشتیتون رو مستقیما بریزید روش. همینجا بهش پنیرش هم اضافه میکنیم لایه لایه که اینا به هم بچسبن. یه لایه دیگه لازانیا میچینیم. همینطور این کار رو انقدر ادامه میدیم که ظرفمون کامل پر بشه. دوباره یک کم پنیر میریزیم روش. نکته این لازانیا اینه که دیگه سس بشامل درست نمی کنید، چون میخوایم راحت درست شه دیگه. هم این که نباید خود لازانیاشو بپزید، هم سس بشاملی در کار نیست چون خسته نشیم. برای همین شیر رو مستقیما بهش اضافه میکنیم. همینطوری شیر رو بریزید روش به اندازه کافی. اگه بخوام بهتون دقیق بگم که چقدر شیر شد، حدوداً نیم لیتر شیر شد. برای هر لازانیا که درست میکنید نیم لیتر شیر نیاز دارید و همین رو روش فویل میکشیم و سعی میکنیم فویل رو پاره کنیم و میذاریمش تو فری که عقب داغ کردیم. اینو الان برای حدود 1 ساعت میذاریم توی فر 180 تا 200 درجه، بستگی به فرتون داره. ببین چه لازانیایی شد، قشنگ 1 ساعت زمان برد تو فر من تو دمای 200 درجه که به این خوبی بپزه، که من یه 5 دقیقه آخرم روش پنیر رو ریختم. دیگه شما برشاتون رو هر چقدر که صلاح میدونید به اون نسبت بزنید. ببین چقدر خوب پخته، اصلا نیازی به هیچی نداره، فقط یکم آرامش میخواد که این خوب در بیاد. به به.
انقدر خوب پخته و روشن که به به. اینم از یه لازانیای خیلی خوشمزه و سریع که مطمئنم اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. اگه خوشتون اومد لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا بعد.